صبح بخیر. Good morning Nokas. خدا نگهد. Have a good day. Have a good travel. این آبه. همه چی خوبه؟ خسته نباشین خانم باریستا. شما کارت من قربان شما. ساحل مکثر. خسته نباشی. سلام و درود دوستان، وقت بخیر و ایام بکام. صدای منو میشنوید از بندر زیبای مقام. الان توی چادر نشستم دارم قهوه دم میکنم که قهوه رو بزنیم بریم سمت ساحل مکثر. توی مسیر رکاب زنیمون دیروز رسیدیم به این بندر و میخوایم چون آخر هفته است و اینجا تردد زیاده یکم اینجا کار کنیم، قهوه بفروشیم و مسیرمون ادامه بدیم. دیشب هم چند تا از بچهای سایکل توریست اینجا دیدیم، یکیشون هم از سوئیس اومده، بقیه ایرانی هم از اصفهان اومدن، از شهرهای دیگه. الان من دارم قهوه دم میکنم که ببرم براشون قهوه بدم. فروش قهوه رو از همینجا آغاز کردیم. قهوه رو بزنیم و راه بیفتیم بریم سمت ساحل مکثر. با ما همراه باشید ببینیم امروز چی پیش میاد. صبح بخیر. صبح شما هم بخیر. فروش قهوه‌مون از دم در خونمون آغاز کردیم. قهوه خودمون سرد نشه. اوکی برم قهوه‌ش رو بدم بیام. بریم قهوه‌ای که برای بچهای سایکل توریست دم کردیم و بدیم به خودشون قهوه‌ای بزنن و راه بیفتن. صبح بخیر. Good morning Nokas. How are you? Very good, thank you. I bring you coffee, Turkish coffee. Thank you, very nice. بفرمایید. لوکاس اینو بخوری 12,000 کیلومتر بازم بکنم. منظورم قهوه بود. خوب بود. لحظه بچه ها سفرتون به سلامت، مسیرتون هموار خوش بگذره. زنده باشی داوود جان. بعد 2 سال منم مثل خودت بیقرار کردی. سپاسگزارم. خدا چاکریم، خوش بگذره، به سلامت، خدا نگهد. Lucas, have a good day. Have a good travel. خداحافظ. Good luck and tailwind. Thank you. خداحافظ. ساعت 9 رد کردیم. خواستیم ساعت 6 باشیم بریم. قرار بود ساعت 6 حرکت کنیم ولی هنوز ساعت 9:30 و ما بندر مقام. گرم صحبت شدیم. لوکاس هم ولکن ما نبود. چی رو کولته؟ این آبه. دوش سیار رو پر کردیم، پر آب. البته پر هم نه، حدود 7-8 لیتری آب پر کردیم که بریم ساحل مکثر. اونجا دیگه آب نداریم. بریم اونجا هم کار کنیم، هم احتمالا امشب بمونیم. بریم ببینیم چی پیش میاد. بریم. بریم سمت ساحل مکثر و اونجا تا شب همونجا رو ببینیم، بازدید کنیم، همین که کار کنیم و احتمال زیاد شب هم اونجا مستقر بشیم. بریم ببینیم چی پیش میاد.
خب ما اومدیم رسیدیم ساحل مکثر. وسیله ها رو گذاشتیم اینجا کنار این صخره و اینجا هم دقیقه به دقیقه داره شلوغ میشه. اومدیم اینجا بساط کردیم، کافه سیارمون و مغازمون رو راه انداختیم و از این شلوغی داریم استفاده میکنیم که کارو کاسبی کنیم و قهوه بفروشیم. همه چی خوبه؟ خسته نباشین خانم باریستا. مرسی. وقت نمی‌کنیم بر خودمون قهوه درست کنیم. خیلی دوست دارم بفرمایید ولی وقت نمیشه. اینجا حسابی شلوغه و غروب فکر کنم شلوغ‌تر هم میشه حالا بعد از ظهر. یه دوستی هم یه میوه خوشمزه‌ای بهمون داد، انبه محلی اینجا. بعدش اینکه امروز و فردا قراره اینجا مستقر بشیم، کار کنیم و بعدش اگه امروز تایم داشته باشیم میتونیم بریم سمت ساحل هم ببینیم. حالا فعلا که شلوغه. خودتون میبندی. شما موفق باشین. شما کارتون قربان شما. خب خیلی عظیمی از گردشگرها و توریستا همینجوری دارن میان، اتوبوس ماشین میان اینجا و خیلی شلوغه. فعلا فرصتی نیست بریم ساحل و با جزئیات تمام بازدید کنیم، اونجا رو ببینیم. فعلا مشغول کاریم تا اینکه یکم خلوت بشه و بریم از نزدیک ساحل مکثر رو ببینیم، صخره‌های قشنگش رو ببینیم. خسته نباشی. کار کاسبی چطوره؟ مرسی. خدا رو شکر. خوبه. کلاه منو نگاه. تیپم ترکیبی. آره ترکیبی گنگستر آمول شده. اینجا هم خوبه. حالا رفت آمد خیلی زیاده، فقط سایه نداره، مجبوریم تو آفتاب وایسیم. حالا یه مقدار باد داره، بد نیست. هوا خوبه در کل، زیاد گرم نیست، یه مقدار آفتابش تیزه. صبح هم بچهای سایکل خیلی دوست داشتن قهوه بخورن، براشون قهوه دم کردیم و واقعیتش حالا نمیخواستیم پول بگیریم، خودشون حالا یه دشتی دادن بهمون، دمشون گرم. و لوکاس بود اسمش، دوستمون لوکاس که از سوئیس اومده بود. من فکر کردم اکثر اروپایی‌ها دیگه مثلا زیاد صمیمی نمیشن، برخوردشون سرده، ولی واقعا لوکاس خیلی خیلی باحال بود. با هم یه گپی زدیم و یه گفتگوی مختصری داشتیم در مورد مسائل مربوط به سفر و اینا. حالا لوکاس هم بعد اینکه حالا قهوه رو خورد اومد 2 تا 200 داد بهمون، یعنی 400 تومن برای قهوه پرداخت کرد و گفت که به عنوان حمایت خواستم این مبلغ رو بدم، دستتون درد نکنه، دمش گرم. حالا فکر نمی‌کردم اینقدر اروپایی‌ها دست و دل باز باشن، گرم برخورد کنم و اینجوری باحال باشن. خیلی پسر اهل دلی بود. خب امروز هم حالا یه فرصتی شد فیلمی بگیریم برای خودمون، هم یه قهوه بزنیم و امروز و فردا قراره اینجا صرفا کار کنیم. حالا یه فرصتی هم شد میریم سمت ساحل هم بگردیم. خب دمنمای غروبه و ما هنوزم داریم کار میکنیم. خدا رو شکر تردد انقدر زیاد بود. شاید تا الان از صبح ساعت تقریبا حوالی 10 تا الان که ساعت 4:30 شاید بالای 60-70 کاپ قهوه فروختیم. خدا رو شکر کار و کاسبی امروز خیلی خوب بود. فقط شما تعداد ماشینا رو ببینین، چقدر بازدید کننده و گردشگر امروز اومدن اینجا. آزاده رو یه چند دقیقه کار رو بسپاریم بهش، بریم از غروب زیبای ساحل مکثر یه تصویری بگیریم. با اینکه شلوغه، حالا یه تصویر جزئی بگیریم از ساحل مکثر و شما هم فعلا داشته باشین تا اینکه بعداً حالا یه مقدار خلوت شد بیایم جزئی‌تر و قشنگتر تصویر ساحل و غروب رو بگیریم. حالا درست شلوغی، آلودگی صوتی، تعداد آدم ها بالاست. اوه چه ویویی. چند نفرم میان شب کمپ میزنن اینجا.
جای همگی سبز. از اینجا دیگه صخره‌های زیبای ساحل مکثر دیده میشه توی تصویر. غروب زیبا داره دلبری میکنه اینجا. امروز هم به خاطر اینکه باد شدید بود دیگه مردم نتونستن برن سمت جزیره لاوان و مارو و دیگه همه ریختن اینجا ساحل مکثر. فردا هم گویا هوا طوفانیه و دیگه آخر هفته یه جوری شد که مردم کلا همه بیان سمت ساحل مکثر. دیگه جزیره ها مقدور نیست که با قایق برن به خاطر هوای طوفانی. واقعا غروب بسیار زیبایی رو دیدیم از ساحل مکثر، با اینکه امروز برنامه‌ای نداشتیم برای گردش و در واقع گشت و گذار و سفر، صرفا اومدیم اینجا کار کنیم. آخر هفته معمولا تایممون برنامه این شکلیه که اختصاص بدیم برای کار، چون اکثر جاهای در واقع دیدنی و گردشگری شلوغ میشه، مخصوصا دیگه این منطقه که الان فصلشه. ترجیح میدیم بریم از این شلوغی به نفع خودمون استفاده کنیم، کار کنیم و یه مقدار خوب پس انداز کنیم و بقیه روزهای هفته رو بریم و از آرامش جای طبیعی و جای دیدنی و گردشگری استفاده کنیم. گفتم حالا در کنار کار بیایم یه گذری هم داشته باشیم از این مسیر ساحلی بسیار زیبا با این سنگ‌ها و صخره‌های واقعا خارق‌العاده و
جذاب با هم دیدیم چند دقیقه‌ای و الان بریم سر کارمون دوباره. هوا هم داره کم کم تاریک میشه و فکر کنم نهایتاً تا نیم ساعت دیگه خیلی تعداد انگشت شمار اینجا بخوام بمونن و کمپ بزنن. ما از اون تعداد انگشت شماریم چون میخوایم فردا هم کار کنیم. امشب و حالا وسیله و آب و مواد غذایی گرفتیم که امشب و اینجا بمونیم کمپ بزنیم و فردا دوباره از صبح زود تا غروب کار کنیم و پس فردا راه بیفتیم ادامه مسیر رکاب زنی بریم پیش آزاده. خب رسیدیم به محل کارمون، مغازمون. خسته نباشی. مرخصی ساعتی ما تمام شد فکر کنم اومدی. یه قهوه هم برام میزنی؟ بله. دمت گرم. امروز کار کاسبی خوب بود؟ راضی بودی؟ خدا رو شکر. آره. فردا فکر کنم مثل امروز باشه. فردا جمعه است. فردا فکر کنم اینجوری شلوغ باشه. چون گفتن که مسیر جزیره هم دیگه تردد نیست به خاطر طوفان و باد. اکثر مردم دیگه میان مکثر. خب هوا هم تاریک میشه فکر کنم دیگه کسی نمونه تا چند دقیقه بعد. نهایت تا نیم ساعت دیگه. بریم برای کمپ. خب امروز هم رکاب زنی نداشتیم، سفر خاصی نداشتیم، برنامه‌ای نداشتیم برای گشت و گذار و صرفا برای کار کردن وقت گذاشتیم. گفتم یه چند دقیقه‌ای هم در کنار ما باشین، تو این تجربه با ما سهیم باشین و خیلی خوشحالم که با ما همراه همسفر هستید. امیدوارم از این تجربه ها و جایی که میریم ویدیو بازدید و گشت و گذار و اتفاقای سفر ماجراجویی و تمام در واقع جزئیاتی که توی مسیر هست با نهایت سعی و تلاشم میخوام باهاتون به اشتراک بذارم. امیدوارم که باب میلتون بوده باشه، مورد پسند بوده باشه و فردا هم همینجا قرار کار کنیم و پس فردا یعنی روز شنبه قرار راه بیافتیم بریم سمت احتمالاً جزایر و اونجا رو ببینیم. با ما همراه باشید. خیلی خوشحال میشم با لایک و کامنتاتون منو حمایت کنید و منتظر فیلم‌های جدید ما باشید. خدا نگهدارتون فعلا.